با شکست ناوگان دریای اسپانیا در سواحل انگلستان در سال 1588 میلادی به نظر می رسید اسپانیا علاقه خود برای گسترش امپراتوریش در جهان جدید را از دست داد. از سوی دیگر انگلیس مشتاق جبران زمان از دست رفته در استعمار آمریکا بود. در سالهای آینده انگلستان مستعمرات خود را در قاره آمریکا ایجاد می کند و دو قدم بسیار متفاوت و کلیدی از تاریخ آمریکا برداشته می شود: بردهداری و میل به استقلال از جهان قدیم. در بیشتر قرن 16 انگلستان آنقدر فقیر و ترسو بود که نمی توانست در مورد فرصت‌هایی که با گشایش دو قاره جدید به وجود می آمد کاری انجام دهد. با این حال تا سال 1604 زمانی که انگلیسی‌ها با اسپانیا یک معاهده صلح ضعیف امضا کردند، انگلیسی‌ها 4 دلیل اصلی خوب برای فکر کردن به سرزمین‌های جدید غرب داشتند. صنعت پشم انگلستان در اواخر دهه 1590 و اوایل دهه 1600 در حال رونق بود. مزارع تبدیل به مراتع گوسفندان شدند و کشاورزان مستاجر مزرعه‌های سابق مجبور به ترک آنها گردیدند بدون اینکه مکان خاصی برای رفتن داشته باشند به جز جهان نو، یعنی آمریکا. حتی با وجود اینکه کل جمعیت 4 میلیونی انگلیس کمتر از نصف جمعیت لندن امروزی بود، بسیاری از انگلیسی‌ها به دنبال سرزمینی با شلوغی کمتر بودند. پروتستانتیسم، شاخه‌ای از مسیحیت که رقیب دینی کلیسای کاتولیک روم بود، در قرن 16 شکل گرفت و ریشه محکمی در انگلستان پیدا کرد. حتی با وجود اینکه کلیسای دولتی خود کشور پروتستان بود، بسیاری از انگلیسی‌ها احساس می‌کردند که به اندازه کافی با مذهب کاتولیک رومی تفاوت ندارد. آنها به آمریکا به عنوان مکانی برای کاشت بذر نسخه مسیحیت خود نگاه می‌کردند. طبقه متوسطی از تجار، دلالان و کارآفرینان تشکیل شده بود. این سرمایه‌داران با ادغام منابع خود در شرکت‌های سهامی می‌توانستند در طرح‌هایی برای کسب درآمد در جهان جدید با حمایت از مستعمره‌نشینانی که کالاهای مورد نظر انگلستان و بقیه اروپا را تولید می‌کنند سرمایه گذاری کنند. آنها همچنین می‌توانستند منابعی مانند چوب که انگلستان برای آنها به دیگر کشورهای جهان وابسته بود را از آمریکا به دست آورند. به گروهی از سرمایه‌گذاران معروف به شرکت ویرجینیای لندن منشوری توسط پادشاه جیمز اول داده شد تا در منطقه‌ای که امروز ویرجینیا نام دارد مستقر شوند. پس از سفری که در آن تقریباً 27% از 144 مهاجر اولیه جان باختند، 3 کشتی به دهانه رودخانه‌ای رسیدند که با خوشحالی آن را به نام پادشاه جیمز نامیدند. در 14 می 1607 آنها اسکان در مستعمره جیمز تاون را آغاز کردند. برخی از مهاجران خدمتکارانی بودند که 7 سال کار خود را با مهاجرت به آمریکا مبادله کرده بودند. برخی دیگر از طبقه بالای جامعه بودند که از نحوه کشاورزی، شکار یا انجام هر کار مفیدی هیچ اطلاعی نداشتند. همانطور که یکی از مورخان بیان کرد: این یک مستعمره بود که مردمش قادر به انجام هیچ کاری نبودند. بدتر از آن، محلی که آنها برای سکونت انتخاب کرده بودند در باطلاقی پر از مالاریا بود و سرخپوستان محل نیز مشکوک و غیر دوستانه بودند. در واقع بومیان آمریکا اولین حمله خود علیه تازه واردان را در عرض 2 هفته پس از ورودشان آغاز کردند. در عرض 6 ماه نیمی از 105 مهاجری که از این سفر جان سالم به در برده بودند بر اثر بیماری یا گرسنگی مرده بودند. کسانی که زنده ماندند مدیون شخصیتی به نام جان اسمیت بودند. اسمیت یک ماجراجوی با تجربه، شجاع و همچنین یک دروغگو در سطح جهانی با استعدادی در به درد سر افتادن بود. او موفق شد با فرمانده پوهاتان، رئیس بومیان آمریکا، دوست شود و در ازای آن قبیله غذای کافی برای استعمارگران فراهم کرد. زمانی که اسمیت توسط برادر کوچک وانسون کانک، رئیس قبیله پوهاتان، دستگیر شد، بر پایه نوشته خود جان اسمیت، پوکاهانتس دختر فرمانده از کشته شدنش به دست پدر جلوگیری کرد. جای تردید هست که این داستان دراماتیک اسمیت واقعا اتفاق افتاده است یا نه، اما اسمیت رهبری بسیار مورد نیاز را ارائه کرد و اعلام نمود کسی که کار نمی کند نباید بخورد. بدون رهبری او مستعمره ممکن بود زنده نماند. در زمستان 1609 شرایط جیمز تاون بسیار بد بود. استعمارگران به خوردن هر چیزی که می توانستند متوسل شدند، از جمله یکدیگر.
در سال 1610 بازماندگان آماده رفتن به خانه بودند که یک گروه امدادی نظامی ظاهر شد و مسئولیت را بر عهده گرفت. در سال 1613 شخصی به نام جان رولف که با پوکاهانتس شاهزاده پوهاتان ازدواج کرد، نوعی از تنباکو را تولید نمود که در انگلیس بسیار محبوب گردید. در عرض چند سال جیمز تافت محصول نقدی پر رونقی داشت. در سال 1619 سه اتفاق در مستعمره ویرجینیا اتفاق افتاد که تأثیر زیادی بر بریتانیایی ها در آمریکا گذاشت. اولین اتفاق ورود 90 زن به مستعمره بود. دومین اتفاق نشست اولین نهاد قانونگذاری استعمارگران در این قاره بود. خانه‌ای که به عنوان خانه برجسا به معنای آزادگان شناخته می شود، قوانینی را علیه قمار و بیکاری تصویب نمود و مقرر کرد که همه مستعمره نشینان باید هر یک شنبه در 2 مراسم کلیسا شرکت کرده و سلاح‌های خود را با خود بیاورند. سومین رویداد ورود یک کشتی هلندی 3 هفته پس از تشکیل خانه برجسا بود. مهاجران جیمز تاون از محموله آن 20 آفریقایی را برای کار در مزارع تنباکو خریداری کردند. در حالی که یک کشتی هلندی اولین بردگان را به ویرجینیا آورد، هیچ کشور اروپایی انحصار این عمل را نداشت. پرتغالی ها اولین اروپایی هایی بودند که در اواسط قرن 15 به سواحل آفریقا برای یافتن بردگان حمله کردند. آنها به سرعت توسط اسپانیایی ها دنبال شدند که از آفریقایی ها برای جایگزینی سرخپوستان جهان جدید که یا کشته شده بودند یا بر اثر بیماری مرده بودند استفاده نمودند. در اواسط قرن 16 جان هاوکینز دریانورد انگلیسی تجارت بردگان پر رونقی را بین آفریقا و دریای کارائیب انجام داد. اگرچه جمعیت کل بردگان در بیشتر دهه 1600 نسبتاً کم بود، دولت‌های استعماری اقداماتی را برای نهادینه کردن بردهداری انجام دادند. در سال 1662 ویرجینیا قانونی را تصویب کرد که به طور خودکار فرزندان بردگان را نیز برده می‌ساخت. در سال 1664 اعلام کردند که همه سیاه‌پوستان مستعمره برده مادام العمر هستند، خواه به مسیحیت گرویده باشند یا نه. در سال 1684 قانونگذاران نیویورک بردهداری را به عنوان یک عمل مشروع به رسمیت شناختند. با پایان یافتن قرن 17 واضح بود که بردگان آفریقایی از نظر هزینه معامله بسیار بهتری نسبت به کارگران اروپایی بود و تعداد بردگان شروع به افزایش کرد. در سال 1670 ویرجینیا حدود 2000 برده داشت که تا سال 1708 این تعداد به 12000 نفر افزایش یافت. بردهداری نه تنها ریشه دوانده بود، بلکه در حال گسترش بود.